مادر. داداش به جز من و تو کس دیگه ایو نداره. وقتی بچه‌ها تصمیمای خودشونو بگیرن دیگه به کسی نیاز ندارن. اینجوری نگو مادر. نه من این وضع دوست دارم، نه حتی خود داداش. تو تنها کسی هستی که میتونی برامون تصمیم بگیری. داداش گفته اگه همینجوری عصبانی بمونی از اون دختر جاویرا جدا میشه. هر جایی که تو بگی ازدواج میکنه. اونم حال و روز خوبی نداره. اون چه شده؟ دیابت داره. مادر فکر میکنم ناراحتی تو خیلی اذیتش کرده و قندش رفته بالا. چرا الان داری اینو به من میگی دخترم؟ آخه چرا پسرم باید این مریضی رو تو جوونی بگیره؟ خدایا برو زود بهش زنگ بزن. میخوام باهاش حرف بزنم. الو سلام علیکم داداش. گوشی دستت مادر میخواد حرف بزنه. الو عزیزم، من خوبم. تو به من بگو حال تو چطوره؟ مادر عمه اومده. سلام خواهر جان، حالت چطوره؟ علیکم السلام. بفرما. خواهر مریم نیومده؟ نه عزیزم، اون خونه موند. شنیدم حالت خوب نیست، گفتم بیام یه سری بهت بزنم. ازدواج رشید و بهت تبریک میگم. اقلیما برو چایی درست کنی، یه چیزی هم باهاش بیار. باشه. نه دخترم، من تازه صبحونه خوردم، زحمت نکش. نه الان میرم براتون چایی درست میکنم و میارم. زنده باشی عزیزم. دختر عزیزم آوید کجاست؟ تو اتاقش نشسته. به هم بگو ببینم عروست مسلمونه یا یه دختر مسیحی گرفته پسرت؟ عروسم مسلمونه، از یه خانواده پاکستانی. خوبه. پس تو هم میدونستی که پسرت یه دختر دیگر رو پسند کرده؟ نه خواهر، من بیخبر بودم. چطور ممکنه؟ آخه این چطور ممکنه ها؟ من واقعا نمیدونستم خواهر. از روزی که درباره ازدواجش گفته من مدام تب دارم. حالا اگه چیزی بگم میگی اشتباه میکنی، چون اگه من اونجا بودم یه سیلی میزدم تو صورتش تا خوب متوجه بشه. خدایا به مادر و خواهرش اصلا اهمیت نمیده. اونا اینجا تنهان و اون داره تو خارج خوش میگذرونه. اگه چند تا پسر داشتی میشد تحمل کرد. یه مادر برای تک پسرش خیلی آرزوها داره آخه. نمیشه به پسرای جوان سیلی زد. وقتی بچه‌ها تصمیمی میگیرن پدر و مادرها باید به تصمیمشون احترام بذارن. خیلی خوبه، اما من که هر چی پسرم بخواد قبول نمی کنم اصلا. خواهر این اتفاقا بازی سرنوشته. تقدیر اتفاق میفته. فقط خداوند بهشون کمک کنه که با هم زندگی بسازن. خوشحالی اونا برای من کافیه. پس اصلا پشیمون نیستی؟ این تصمیم مادر و پسر بوده. تو بهش اجازه دادی ازدواج کنه، پس چرا دیگه نگران باشی؟ آره دیگه. نه سلیمه جان، خدا شاهده اینجوری نیست. اقلیما زود باش شایی بیار، زود باش. نه خواهر، من دیگه میرم. خدا نگهدار. داشتم چایی می آوردم مادر. اما دیگه رفت. رفته؟ نمیخواد به خاطر اینکه رفته نگران باشی. اون خیلی اینجا نمیموند. اومده بود فقط خبر بگیره که بعد از ازدواج پسرش تو خونه ما اوضاع چه قراره.
آخه تقصیر عمه نیست که مادر. اگه چیزی بگم میگی اشتباه میکنی. اینم از زرنگیش بود. اول برای پسرش زن گرفت، بعد جلوی برادرش گریه کرد و شروع کرد به حرف زدن که باید از خوشحالی بچه‌هامون خوشحال باشیم. اون دیگه خیلی زرنگه به خدا. اون یه آدم 7 رنگه. باید تا وقتی عمه اینجا بود اینا رو میگفتی، نه الان که رفته. عمه دوست شده. اگه شماها براش مهم بودین باید مراقبمون میبود، درسته یا نه؟ حالا چی کار کنم؟ بیسکویتا رو دوباره بذار تو بستش، چاییارم بیار برای من. توی گرما وایسادم و چای درست کردم، آخرشم اینجوری. بذارمش تو بسته. خواهر، برادر رشید قسمت تو نبوده. گریه نکن و ناراحت نباش، باشه؟ من داشتم به همه چیز فکر میکردم. میگم خواهر، میخوای رشید رو جادو کنی؟ اما نداره. به مادر میگم برادر رشید باید با تو ازدواج میکرده، باشه؟ بعد چی؟ تا کاری کنه که توی زندگیش خوشبخت نباشه. کاری کرده خواهرم گریه کنه. نباید آرامش داشته باشه. بگیرش خواهر سلیم جان. کاری که خواستی و انجام دادم. این چیه؟ مهم نیست چیه. این خواهر شوهرت برام بگو. اسمش چی بود؟ زیبا. تو خونه خودش درخت داره؟ درخت؟ آره هست داره. پس کاری که میخواستی تمامه. رمال بزرگ گفت این عروسک و زیر خاک درخت سبز دفن کن. باشه. بعد از اون جادوشو خودت میبینی. اما خودت گفتی از این کارا خسته شدی، میخوای جواب بگیری. این الان جادوی سیاهه؟ مگه مهمه چیه خواهر سلیم جان؟ چه سیاه باشه چه سفید، تنها هدف ما اینه که کارمونو برامون انجام بده. به چی فکر میکنی؟ این همه مشکلاتیه که داری. بگیرش، بگیر. دست نکن دیگه.